وای از ماهواره زده زندگیمونو پاشونده دیشه ماهواره ما رو زیر لنگی خوابونده دل عظما رو مثل کپسول گاز ترکونده ماهواره ماهواره زدی دنب مامو بروندی دیشه ماهواره به چه خاک سیاهی نشوندی علی دارو زیر 7 سرم تو خوابوندی وای از ماهواره عقبی دسته ببر بالا که پولاریزاسیونم همون افقی کردن ببر بالا